پسرک بود همیشه غضب میکرد. پدرش به او 1 کیلو میخ خریده آورد و گفته پسر هر وقتی که غضب کردی یا با کسی اختلاف کردی در دیوار آشخانه 1 میخ بزن. در هفته اول پسرک 35 میخ زد، در هفته دوم 25 میخ، در هفته سوم 10 میخ. پسرک کوشش میکرد که هنگام غضب خود را به دست گیرد تا که عدد میخها کم شود. و در هفته چهارم پسرک در دیوار یگان میخ نزد، چون که میخ زدن برایش خیلی دشوار بود. به نزد پدرش رفت و پدرش را خبر داد که این هفته یگان میخ نزدم، چون که کوشش کردم که غضب نکنم. پدرش گفت اکنون برو و هر روزی که غضب نمیکنی 1 دانه میخ را از دیوار بکن. پسرک هر روز 1 میخ را میکند تا که این میخها تمام شدند و نزد پدرش آمد و گفت پدر جان همه میخها را کندم. پدر فرزندش را به نزد دیواری که میخها را زده بود برد و گفت پسرکم کار خوبی کردی، ولیکن ببین اگر چندی که میخها را کندی لیکن سوراخ‌ها هنوز باقی مانده است. پس هنگامی که بین تو و دیگران اختلاف می شود و تو آنها را با زبانت می رنجانی، به مانند همین سوراخی است که با زدن میخ در دیوار پیدا شده است. اگرچه می خواهی آنها را کنی، ولی آثار میخ هنوز هم در دیوار باقی است.